اون همون سالهای مدهیشه که جنگ در تاجیکستان برپا کردن، این همش اون آدمای بیگناه که از این دنیا رفتن همش به گردن همین حزب لعین است. اینها همه مردم فریب و نیرنگ داده ایستاده برای خودشان کشیدن. از سبب آنکه در وقتی که در حزب یگان آدم‌های سالم نبود، با عقل نبود، خواننده نبود، معلومات عالی نداشتند، بسیار آدم‌های معلومات عالی داره خودشون جلب کرده استفاده بردن، فریب داده، نیرنگ داده، ما مبلغ که تامین میکنیم، ما این میکنیم، گفته همون آدم‌های معلومات عالی داره استفاده بردن. در خاطر همین من همچون معلوماتم عالی بود، من استفاده برده، من از طرف خودشون ما توی دیپوتات میکنیم، گفته فریب داده ایستاده، ما پیشنهاد کردم. من اعضای حزب عموما نشدم، بعد فهمیدم که این حزبی بسیار افراطگر بوده است، افلاس بوده است، بسیار مردمای اراه زده بیراه میکرده است. تمام این کاری که از طرف دولت‌های خارجی، اینا خدمتگار دولت‌های خارجی بودن، همش بعد فهمیدی ایستاده، نفرت خوندم، مردم به فهموندم، چند آدم از راهش گرداندم، آموزگار بودیم ما. برای همین و این حزب بسیار یک حزب افلاس است، افراطگر است، فقط خیانت به دولت، خیانت به وطن، خیانت به پدر و مادر، خیانت به بابای باکرنامه کردن، اینا اولادام به خیانت کردن، اینا اولاد تاجیک به خیانت کردن، ملت تاجیک به خیانت کردن، اینا